دوست داری که بفهمی ثروتمندا و فقیرها چگونه فکر میکنن و چی فرقای بین از اینا هست، از نظر شخصیتی، از نظر اجتماعی، از هر نظره. اگر دوست داشتی این ویدیو تا آخر ببین، چون در انتهای ویدیو خودت متوجه میشی که از کدام نوع هستی. اینجا هم سکس هاوس است، جایی که شما میتونید غریزه‌های جنسی خدا خلاص بکنید و اینجا بیاین هر کاری که دلتون شد انجام بدین. با دخترها 24 ساعت باز است. همیشه وقت مکتب دانشگاه برای ما آموزش دادن که چه قسم یک کارمند خوب شوی. مثلا که اگر تو دکتر شوی در آلمان 45 یورو در ساعتی میتونی کار بکنی، ولی برای ما هیچ وقت هوش مالی رو یاد ندادن که درست از 45 یورو کار میکنی، ولی وقتی درآمد تو بلند باشه مالیات بیشتر هم باید بپردازی تا 49% مالیات. یعنی نصف پول تو رو دولت پس دوباره از پیش میگیره به خاطر که مالیات هست. و هیچ گاهی در مورد هوش مالی برای ما صحبت نکردن. فقط همیشه وقت ما تربیت به این کردن که چگونه بتونیم یک کارمند خوب برای دولت ها شویم و مثل یک ربات کار کنیم. حالا یک نفری که عقل سلیم داشته باشه و بدن سالم داشته باشه، دوست نداره که به همش یک جای زندگی بکنه. اگر به ما ببینید این طرف دریا است، دست چپش مکمل اینجا ببینید کاملا دریا است. به همش یک جای کس نخواد زندگی بکنه و بخواد بره در یک جای زندگی بکنه که قیمتش 200 یورو 300 یورو در ماه، ولی اینجا کمتر از 10000 یورو ماهانه اگر بخوای کرایه بگیری پیدا نمیشه. اینجا جایی است که میانگین خانه شاید بالاتر از 2-3000 یورو باشه. مردم چرا قدر قیمت پول میتن که یک خانه خوبتر داشته باشن؟ اینا زیادتر دوستان آرامش داشته باشن. هر قدر سطح مالی شما بلندتر میره به اون اندازه شما دنبال آرامش هستید. از دنبال هیاهو، نمیفهم فوتبال و کلوب و این و آن زیادتر میرین به دنبال آرامشی که شما بتونید فکر بکنید، شما ایده بسازین، شما یک زندگی سالمتر برای خود بسازید. حالا یک نفر به خاطر یک غذا خوردن چرا میره هتل 5 ستاره؟ خصوصا کسایی میرن که اونجا پولدار هستن. آیا میفهمین چرا پولدارایی که در هامبورگ هستن یا در هر شهرهای بزرگ جهانی که مرفه هستن و پولدار هستن در بلندی‌ها زندگی میکنن و دوزار نبلندی زندگی کنن؟ این برمیخوره به تاریخ سابق، زمانی که جنگا بین قبیله ها یا میشد. اینا همیشه وقت کوشش میکنن لب دریا باشن و همچنان در مناطق مرتفع و بلند باشن که نشان دهنده زور باشه و نشان دهنده ازی باشه که دشمن بالای از حمله نکنه. ولی اینجا حرف دشمن نیست، ولی حرف ازی است که وقتی پول بیشتر دارن میخوان زور آزمایی بیشتر بکنن و آرامش بیشتر داشته باشن و خود جدا بسازن از مردم که حالا مثل از اینا نیستن، مثل از اینا مرفه نیستن، مثل از اینا درآمد ندارن و گوشه خود گرفتن، در جای گرفتن که از نظر فکری و ذهنی اینا را بلند نشان میده. اما قسمی که میفهمید اینجا جای میلیونرهای هامبورگ هستن. تمام میلیونرهای هامبورگ اینجا زندگی میکنن. در بلندی در کسلا زندگی میکنن. در پایین هم برای خود ساحل جور کردن و جای طبیعی برای خود ساختن. یعنی از لحاظ فکری همیشه وقت آرام هستن. یک طرف غذای خوب میخورن، یک طرف زندگی خوب دارن و یک طرف هم مثلا صبحی میتونن اینجا برن قدم بزنن، ورزش بکنن، دوش بکنن، با سگ خود، با پیشک خود، با گربه خود اینجا برن اشغال بکنن و این بهترین نوع سبک زندگی است که یک نفر میتونه داشته باشه داخل آلمان. اینجا منطقه گمرک آلمان است یا بزرگترین گمرک آلمان در شهر هامبورگ است.
اون طرف هم یک میدان هوایی نظامی است. و یک چیز نکته خاص هم براتون بگم، هامبورگ زیادترین میلیونر آلمان داره، یعنی میلیونرهای زیاد داخل هامبورگ است. چرا داخل هامبورگ است؟ یکی در سابق به خاطر که اینجا منطقه صنعتی گمرک بوده و مالا رفت آمد زیاد داشته اینجا، مردم تونستن که یک پول خوب برای خود جور بکنن و از خاطر میلیونرهای زیاد آلمان داخل هامبورگ است. اینجا رو هم میبینین یک ویو بسیار عالی را برای خود انتخاب کردن، منطقه بسیار لگژری را برای خود انتخاب کردن و هر دقیقه هم از زندگی خود لذت میبرن. اگه اشتباه نکنم میره به نام فانوس دریایی میگه و جایی که مراقبت میکنه از کشتی ها یا چقدر کشتی وارد میشه چقدر کشتی خارج میشه در سابق از استفاده کنه. ولی فعلا فکر کنم سیستم های کامپیوتری زیاد دارن که توسط از میتونن بفهمن که چقدر کشتی وارد میشه و چقدر کشتی خارج میشه. این خانه های کل میلیونرهای هامبورگ اینجا است. هر خانه زیر اگه دستبانی شاید بالاتر از 5 میلیون یورو هر خانه و قیمتش است. اگه بخوای کرایه بگیرید این منطقه در کل شاید بین 3000 که یک اتاق شاید برد بده، ولی بین 5 تا 10000 یورو میتونه که خانه رو بگیری یا شاید هم بیشتر بگیری. این خانه های میلیونرهای هامبورگ است و اگه حساب بکنیم به حساب خرید اگر بخوایم بخریم فکر کنم بین 2 تا 10 میلیون یورو هر خانه قیمتش است و نسبت به خانه ها فرق این پشت سر این سفید شاید قیمت 10 میلیون یورو باشه و این که اگر بخوای اینجا خانه کرا بگیری بسیار و سختی میتونی که خانه را کرا بگیری به خاطر که هر خانه اینجا قیمتش در آسمان است و برات نمیتونه آسانی، چون هر کسی اینجا خانه برای خود میخره و بهترین ویو داره، بهترین منطقه که در آلمان یا در هامبورگ اگر بگیرید میتونید شما اینجا پیدا بکنید که نزدیک ساحل هستی، نزدیک بحر هستی، نزدیک گمرک هستی، نزدیک رستوران های لگژری هستی و همه چیز براتون نزدیک است و کیفیت زندگی اصلا تاپ است. کسایی که اینجا زندگی میکنن فکر نکنم که دپرشن داشته باشه و مشکل داشته باشه. یک نفر چقدر کار بکنه بتونه این خانه ها برسه اینجا زندگی بکنه. اینجا هم رستوران هست که ما میریم به نظر شما یک شخص چی شغل داشته باشه که بتونه در همچون خانه های زندگی بکنه؟ چی کارا رو باید انجام بده؟ حتما در کامنت برای من بنویسید. بچه یکی از ماهی خام است. پیش از اینکه نان اصلی میاره یکم که ماهی خام میاره. ماهی هم لکسه که میگیم یا ماهی سلمون است. من البته مشکل ندارم، ماهی خام هم میخورم، نیمه پخته هم، دود زدگی هم میخورم، یک قسم با دود پخته میشه و ماهی که پخته هم میشه رو برم میخورم. غذای خیلی مفید است، سرشار ویتامین ها و امگا 3 است. با ساز آووکادو جور شده. خیلی خوب است. خیلی هم چرب است. فعلا منتظر غذا هستم تا غذا بیایم. فعلا ساعت 2 بجه است، نزدیک به 2 از اینجا. تقریبا فکر کنم وقت پوزه کسایی کار میکنند در آلمان، چون آلمان اگه شما ببینید تمامش متشکل از کارمندا است. بسیار کم از مردم فکر کنم 1% یا 5% شرکت دارن و کاروبار دارن. مردم های ما فعلا همشون در پوزه است و غذای خود باید بخورن. حالا به نظر شما چی غذایی میخورن؟ یا برگر، KFC، مکدونالدز، دونر، یک کدوم چیز خاص فکر نکنم که برن بخورن و وقتش هم ندارم که بخورن. همیشه وقتم با خود میگن که اصلا من دقیقه سیزی نیستم که چی میخورم، اصلا نمیخوام بفهم چی میخوام، فقط بخورم سیر شم. در کل اینجا یک حس خوب بر انسان میده. یکی آرام است، سر صدا نیست. دومی که از منظره لذت میبری، در حالی که کسایی که کار میکنن فعلا وقت پوزهشون تقریبا 2 ساعت 2 است، وقت پوزه است و اونا باید برن کار بکنن و در این زمان کوتاهی که 10 دقیقه 15 دقیقه وقت دارن باید برن یک غذای بخورن. اصلا براشون مهم هم نیست که چی میخورن، ولی افرادی که اینجا میاین میشینن غذای مختلفی را که میخورن یا هر چیزی که دوست دارن و فکر آرام میخورن و کسی هم نیست که مزاحمت درشان بکنن. حالا من کمک که اینجا صحبت دارم به نظر من خوب نیست، ولی مجبور هستم چون افراد کم است خیلی اینجا. و
میتونن که زیادتر به ایده های خود فکر بکنن و بزنس های خود فکر بکنن، چون افرادی که اینجا میان زیادتر بزنس می داشته باشن و از شلوغی و از سر و صدا و از اینا خوششان نمیاد و از اینا دوست دارن جای برن که کم سر و صدا باشه، تا اینکه بتونن به ایده های خود فکر بکنن و بزنس خود فکر بکنن، تا اینکه صدای بیرون بشنون. و اینمی هست که اگه سوال خوب برشان پیدا میشه و همی هست که اینا ایده های زیادتر برای خود پیدا میکنن. حالا مثلا اینجا تو اگه غذا بخوری اوسط بین 50 تا 100 یورو هر شخصی که اینجا میاد مصرف میکنه به خاطر یک وعده غذایی، ولی یک کارمند نمیتونه کارو بکنه. چرا نمیتونه؟ به خاطر از این نمیتونه اینجا غذا بخوره که برای خودش کار نمیکنه، برای بقیه کار میکنه. رئیسش کسی که شرکت ساخته اینجا غذا میخوره ولی کارمند اونجا کار میکنه. چرا؟ به خاطر که باید رئیس پول دارتر بسازه. حالا بریم بررسی بکنیم که کدام کارا رو ما داشته باشیم که بتونیم همچون یک زندگی داشته باشیم مثل آلمانیای دیگه، میلیونر باشیم، یعنی راحت باشیم، آسوده باشیم، زندگی خوبتر داشته باشیم. یک شرکت داری داشتن یک سرمایه خوب نیاز داره. یک شرکت داشته باشه که مردم بر تو کار بکنن، مثلا 100 نفر به تو کار بکنه به جای اینکه تو یک نفر رسینه. حالا فرض کن یک شخص داخل آلمان 2600 یورو در ماه کار میکنه. که ضرب 10 بکن، اگر در شرکت تو 10 نفر کار بکنه چقدر عاید میشه به تو؟ اگر 100 نفر کار بکنه چقدر عاید میشه؟ اگر 1000 نفر کار بکنه چقدر عاید میشه؟ وقتی 1000 نفر برای تو کار میکنه به این معنی که تو وقت بیشتر داری و فایده 1000 نفر در جیب خود میمونی. یعنی اونا برای تو کار میکنن و 1000 ساعت پیش هستی هر روز. یعنی اگر 8 ساعت اونا کار بکنن 8000 ساعت تو در یک روز کار میکنی و پیسه داره میتونی که راحت بری اشغال بکنی، خانه میلیونی بخری، جای میلیونی زندگی بکنی، غذای مثل میلیونرها آوری بخوری. یا اینکه بالا شاید بگی که خب مثلا مایه ندارم که بیایم یک شرکت بسیار بزرگ جور بکنیم که همچون خدمات یا داشته باشه. خب میتونی از کارهای شروع بکنی که از صفر بتونی که شروع شه. مثل تریدینگ است، مثل دراپ شیپینگ است، مثل خرید فروش کارهای آنلاین است، یا مثلا آی تی و اینا رو کار میکنه. ولی وام از سخت میشه، ولی با تریدینگ شما میتونید که اول پول درآمد داشته باشین، بعدش با پول دی سرمایه جور بکنین و کلیتون یکم در کار پرتین، از این آرامش استفاده بکنین و بعد برین یک شرکت برای خود تاسیس بکنین که مردم برای شما کار بکنن. یک چیز واو نیست و همه این کار انجام داده میتونن و فقط یکم ایده کار است و یکی از برنامه ریزیایی داشته باشی که در آینده بتونی کار انجام بدی. به این قسمی میتونی که زندگی میلیونری داشته باشی مثل آلمانا و یک زندگی فوق العاده داشته باشی. یاد من در افغانستان شلغم کسی نمیخورد. در خانه که شلغم خودم میکرد بخی او شب من نان نمیخوردم، ولی اینی کاسه که ببین 4 برگ شلغم مانده، قیمت از اینه تقریبا 20 یورو میگیره. تنها از اینی یک شلغم برات آورده و کیفیت شلغم افغانستان هم نداره و خیلی زیاد هم کمیاب است، ولی خوشمزه است. موی شلغم حساب قد. یکی چیزای دیگه که زیادتر افراد فقیر نگاه کرده مایندست هست که فعلا ما داریم. یکی از اونایی هست که چرا افراد مثل جف بیزوس، مارک زاکربرگ، رئیس فیسبوک یا مثلا رئیس تسلا، ایلان ماسک، چرا لباسای برند نمیپوشن؟ مثلا لباس ما لوی ویتون هست، چرا از این نمیپوشن؟ در حال که اونا خب میلیاردر هستن، میلیونر هستن، چرا نمیخوان اینو بپوشن؟ یک تضادهای قومیتی هستن. میلیاردرهای زیاد داره، امریکا داره، اونایی که ما شما میشناسیم امریکایی هستن تقریبا 80%شون. و لباسای لوکس کیا داره؟ اروپا داره، از ایتالیا و از فرانسه میباشن. درست است نه؟ مثل لوی ویتون، مثل گوچی یا از اروپا هستن. یک امریکایی میلیاردر هیچ گاهی نمیخواد که بزنس اروپایی را رشد بده، هیچ وقت. پس میفهمم که مثلا اگر من این کالا رو بپوشم در منظر عام برایم یا ویدیو یا عکس داخل سوشال میدیا خود بندازم، مردم میبینن و مردم میرن هجوم میکنن، میرن میخرن از اون شرکت و این باعث میشه که شرکت زیادتر رشد بکنه.
متوجه شدین؟ وقتی گیر زیادتر رشد میکنه به نفع امریکا نیست و امریکایی‌ها نمیخواد کار کنه. چرا ایلان ماسک میاد لباس خودم میپوشه، لباس توییتر هم میپوشه، لباس نمیفهم ایکس میپوشه، فیسبوک می از خودم میپوشه، یا اصلا لوگو نمیندازه، نمیخواد هیچ شرکت را پروموت بکنه و شاید در خانه‌های زندگی میکنن داخل اتاقای خود از برندها استفاده بکنن ولی به مردم نمایان نمیکنن. چرا؟ به خاطر که نمیخوان کسب و کار از اونا بلند رود. دوم مایندست مردم چی است؟ خب بریم وقتی اونا نمیخرن نمیپوشن زی کالا، بریم ما از زارا از اچندم از اینا بریم یک کالاکای ارزان بخریم مثل از رفتار بکنیم. خب برین شما مثل از میلیونر شوین، میلیاردر شوین، مثل از غذا برین بخورین، مثل از اونا موتورهای لوکس داشته باشین. طرف از کالایش 10 یورویی ولی موتورش 5 میلیون دلار قیمت داره و اول شما موتور 5 میلیون دلاری رو بخرین بعدش برین باز لباساتون هم مثل از اونا بکنین. ببینید که تفاوت‌ها بسیار است. فقط لباس پوشیدن خودم مثل میلیاردرها نسازید. تمام سبک زندگی رو مثل میلیونر مثل از اونا فکر بکنین، مثل از اونا عمل بکنین تا اینکه میلیونر شوین بعدش باز کالایش نپوشین. و این فکرایی است که همیشه وقت است فکرای فقیر جریان داره که ما باید لباسای قیمتی نخرم. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه میلیونرها نمیپوشیشه. یکی از ظرفا آمده بود که ما قدر پولدار نیستم که لباسای ارزان بخرم. مفهوم از چیه؟ که تو اگر ارزان میخرید 2 او 3 او که شوشش از بین میره، مجبور هستی یک نوع دیگه شه بخری، جدید بری بخری، کیفیت نداره، ارزش نداره. یک جایی که میری اعتماد به نفست پایین میاد، اعتماد به نفست پایین چون لباسای خوب نداری، شیک نداری تو و بعدش لباسای شیک میپوشی هم کیفیت خوب داره هم اعتماد به نفس برده، هم با رابطه‌های اجتماعی با افراد دیگه خیلی زیاد تاثیرگذار است. نمیشه که تو با لباسای کار بری به خاطر یک میتینگ کنفرانس مثلا مطبوعاتی یا تلویزیون ظاهر شوی. مثلا تلویزیون میری کالا بهترین کالای خودت میپوشی، پس باید بهترین بپوشی، بهترین بخوری، بهترین زندگی بکنی تا اینکه به مایندست میلیونری و میلیاردری برسی. فقط لباسایشون رو تقلید نکنین، زندگیشون، فکرایشون، کارایشون، زحمتایشون تقلید باید ما شما بکنیم. اینجا هم سکس هاوس است، جایی که شما میتونید غریزه‌های جنسی خدا خلاص بکنید و اینجا بیاین هر کاری که دلتون شد انجام بدید. با دخترها 24 ساعت باز است. خوبی جهان اول و خرابی جهان اول اینمی است که همه چیز فعال است. تو میتونی که بری یا معتاد شوی، پودری شوی، شرابی شوی، معتاد به دختر شوی، اینجا مثلا بیای پول بدی. اینجا میتونی با 50 یورو یک دختر داشته باشی، 1 تا 2 ساعت امرش اشغال بکنی، بعدش یعنی آزادی آموتام داری و بعدش میتونی با این 50 یورویی که اینجا میای تو دختر بازی میکنی میتونی که بیای و یه سرمایه گذاری بکنی. ما حداقل 2-3 بار ما بچهای را میشناسم که ما 2-3 بار اینجا میای و فقط کارشون نمیاسته که با دخترها میخواد خواب بکنن. اول میرن کارسیا میکنن و بعدش پولای خود میرن اینجا ایف مایل میکنن و این قسم است که ما بدبخت و بدبخت‌تر شده میریم. ولی اگر تو بیای همین پول را عین که زمانی که تو خواب هستی پولت برای تو کار بکنه، یعنی سرمایه گذاری باید بکنی و همین پول 50-100 یورویی که ماهانه تو اینجا مصرف میکنی میتونی قشنگ بری داخل سهام، داخل کریپتو و سرمایه گذاریش بکنی. زمان شما موفق، زمان شما پولدار میشه زمانی که شما در خواب باشین و پول برای شما کار بکنه. در غیر صورت شما هیچ گاهی پولدار نمیشین و هیچ گاهی هم نمیتونین که زندگی راحت داشته باشین. هر قدر شما کار بکنین کارمند هستین و بعدش پولا رو به همش جایا میتونین از بین ببری و پول خود صفر بکنی و آینده‌ت هم اصلا معلوم نیست. یا این بری کازینو و کازینو پیسه مصرف بکنی.